اینا میگن چی هستند؟ اینم از معجزه قرآن است. پروردگار در قرآن پوست های شما را ذکر کرد که می سوزانیم، زمانی که سوختن و پختن باز در جاش کار میکنیم دیگر عوض میکنیم، در جاش دیگر را میمانیم. از آن جمله بعداً چی میشود؟ وقتی که دوزخی را گرفتن و در دوزخ ملائک تیار است، یک دستش در موی سر و یک دستش در پای تو قپیده است. ثم الجحیم سلوه، الله میگوید و یا پرتایید. وقتی که کلمه پرتافتن که آمد معلوم میشود که وی از بلندی در پستی میپرتاید. البته دوزخ هم در حدیث های رسول اکرم بار ابو هریره چی میگوید؟ میگوید كنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم اذ سمع وجبة، بار با حبیب خدا نشسته بودیم که ناگاه یک صدای ترکیش، یک صدای چیز میکفیدگی باشد به گوش ما رسید که همگی ترسیدیم. فقال تدرون ما هذا، رسول اکرم گفتن ای ابو هریره، ای اصحاب من، آیا ترسیدید؟ گفتم بله ای حبیب خدا، این چی صدا بود؟ از صدا ترسیدیم. گفت ندانستین چی صداست؟ گفتیم الله و رسول اعلم، خدا و پیغمبر داناست، ما ندانستیم این چی صدا باشد. حبیب خدا گفتن هذا حجر رمی بها فی النار منذ 70 خریفا فهو یحوی فی النار الان حتی انتهى الى قعرها، روایت مسلم است. حبیب خدا گفت این سنگ بود ای بنده های خدا که 70 سال پیش این سنگ از بالای دوزخ پرتافته بودند، الان وی در قعر دوزخ رسید، صدای انا همون سنگ بود. گفت 70 سال با کدام سرعت این سنگ حرکت کرده است. شما تصور کنین عمیق بدن او را، چقر بدن دوزخ از روی همین حدیث رسول اکرم خودتان بها دین که چند کیلومتر این دوزخ چقری داشته است. حبیب خدا میگه یؤتی بجهنم یوم القیامت لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملک یجرونها. حبیب خدا گو روز قیامت انا همین دوزخی که الله میگوید انا همین دوزخ 70 لجام دارد، 70 لجام، همین در هر یک لجامش 70,000 ملائکه کشان ویا به محشرگاه حاضر میکنند. یک ملائکه قوتش دنیا را چپه کردن است. در هر یک لجام 70,000 ملائکه. اگر 70,000 ملائکه ما به 70 ضرب کنیم 490,000 ملائکه فقط دوزخ کشیده میارند. برای کیها؟ برای کسانی کیا هستند اینا؟ کیها واردی اونها میشود؟ الله الحال بیان میکند. کسانی که در دنیا نامه اعمال را با دست چپ گرفتند، کسی در آخرت نامه اعمال با دست چپ گرفت. کیها با دست چپ میگیرند؟ ثم فی سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه انه كان لا يؤمن بالله العظیم ولا يحض على طعام المسكين. الله بیانشان کرد اینا کسانی هستند که در دنیا مالدار و ثروتدار بودند، حق خدا را جدا نمی کردند. اینا در دنیا دولت داشتند، مال داشتند، لکن پروای یتیم بچه ها و پروای همسایه های فقیر و مسکین نداشتند. اینا در دنیا کسانی بودند که فقط این مال و ملک برای معیشت، برای سوار کردن دخترهای مردم، برای راحت، برای زینا، برای کزینا و برای گویم جایهایی که دخترهای عریان رقص میکنن برای اونها جایها ساخته بودند. اینا از طایفه انمونها هست. اینا از کسانی هستند که دوم الله بیان میکند کسانی که در دنیا ایمانی به پروردگار نداشتند،
اینها مسجد یک جای خرابات می شماریدند. اینها قرآن پروردگار کتاب آسمانی حساب نمی کردند. اینها قبر و روز قیامت افسانه می دانستند. اینها کسانی بودند که در دنیا مبارزه با ضد اسلام می بردند. اینا کسانی بودند که نام مسلمان داشتند لیکن در خلوت علیه اسلام جنگ میکردند. اینا از همون طایفه است. امروز اسلام ما و شما عجیب یک رنگ گرفت. عجیب یک رنگ گرفت. در مسلمان و در مؤمن حیرت میمانی که وی مسلمان است یا مؤمن است دیگر شناختش نمی شود. چگونه که امروز دخترها و خواهرهای ما و شما لباسهای مردانه را پوشیدن که دیگر جدا کردن نمی توانیم این مرد است یا زن، امروز مسلمان ما را فهمیده نمی شود که این چگونه مسلمان است. این چگونه مسلمان است. حالا که پروردگار با تمام مسلمان ها میگوید یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین. پروردگار چی میگوید؟ ای کسانی که ایمانی با پروردگار دارید، در خلوتی با پروردگار جنگ نکنید. در ظاهر خودتان مسلمان و مؤمن نشان میدهید لیکن در قفا شما مثل گرگ درنده هستید. ای کسانی که ایمانی به پروردگار دارید، در اسلام با پررگی داخل شوید. برخی از مفسران کافر حال